با عرض سلام خدمت شما. ولی این جزء شرایط گزینش نبود که از 70 سال به بالا باید این سخنرانی رو بکنه که شما پیری. من خواستم که خیلی جذابیتش رو گفتم اول 2 بار بخورم زمین که شما متوجه بشید مثلا پیری یعنی چی، ولی خب هنوز اونطور نیست. عرض کنم که این که من الان بخوام خدمت شما یک مسئله رو بگم اصلا چیزی نیست که ندیده باشید. هر کدوم از شما پدر بزرگ دارید، مادر بزرگ دارید و بعد جالب این که همین الان اگه دستتون رو بالا کنید میبینید شما مادر بزرگاتون بیشتر از پدر بزرگان. اگه قبول نمیکنید اونا که مادر بزرگ دارن دستشون بالا کنن. خب دست پایین. اونا که پدر بزرگ دارن دست بالا کنن. دیدی؟ خب این واقعا همینطوره. خانم‌ها از یک طول عمری بیشتری برخوردارن و از استقامت بیشتر. اصلا میگن که ببخشید ضعیفه آقایونن نه خانم‌ها. این جدا بهتون میگم خانم‌ها بسیار مقاوم ترن، اصلا قابل مقایسه نیست. اگه آقایون تونستن یه بار بزن وقت متوجه میشی غیر ممکنه. به شما قول میدم حتی اگه تلقیح مصنوعی بکنن، IVF بکنن، هیچ کار نمیتونن بکنن. البته تو کره یه دفعه همچین کسی این کار کرده بودن، یک چیز خارج از رحمی گذاشته بودن ولی خب اون متولد نشد. عرض کنم بریم سر اصل مسئله خودمون. در مورد اسلاید و اینجور چیزا من نمیتونم بهتون زیاد قول بدم. من اصلا زیاد موافق با پاورپوینت نیستم. پاورپوینت ارتباط چهره به چهره و این چشم به چشم قطع میکنه. من هیچ پاورپوینت استفاده نمیکنم. این بهتره که آدم همدیگر رو ببینه و بتونه حرفش بزنه دیگه. حالا هر کس یه جور میگه. یکی کسی مثل بنده سخنران خوبی نیست ولی خب سخنران اول دیدید چه قشنگ براتون صحنه ها رو نشون داد. به هر صورت ببینید موضوع ما در مورد سالمندی چیزی نیست که کسی ندونه، ولی ما آگاه نیستیم، لمس نمی‌کنیم. الان خانم دکتر از من سوال کردن که خب بگیم ببینم آیا کشورهای دیگه هستن که تعداد سالمندشون بیشتر باشه؟ گفتم بله هستن. اونا که یکم زودتر به مسئله بهداشت و عرض کنم که پیشگیری و این چیزا رسیدن، بله مثلا ژاپن باشه، ایالات متحده باشه، هلند باشه، اینا هستن، آلمان باشه. ولی اونا یه پیش ساختایی، پیش فرضایی هم براش درست کردن. ما اون نداریم. ما اون چیز البته در واقع خیلی چیزا نداریم. ما شما این نمایشگاه کتاب تهران بنده اولی بار که شده بودم رفتم دیدم چه نقایصی داره. برای 23مین بارش سال پیش رفتم همون بود. یعنی مثل اینکه اولین بار داره این مسئله اتفاق میفته. همیشه هم است که اولین باره و اون خطاها داره تکرار میشه. در مورد سالمندان چند تا مسئله است. حالا من زیاد روی عرض کنم چیز نمیخوام براتون صحبت بکنم، فقط دیتا هم یادم نمیمونه. این عواقب شروع شد برای من. این دوست ما آقای دکتر آلزایمر من تنها نمیذاره. این که بخوام عدد رقم بهتون بگم الان یادم نیست، ولی میدونم که الان یه چیزی بوده 6.5 میلیون نفر ما سالمند داریم حدوداً و این تا سال 2000 مثلا فارسیش بگیم 1405 1410 این یه چیزی حدود 10 میلیون خواهد شد. حالا چه فکری برای اینا شده؟ هیچی. مطمئن باشید. ما داشتیم یه طرحی می‌نوشتیم برای یک مرکز تحقیقات سالمندی. به اتفاق همکارمون خانم دکتر مالمیر نیستیم، کلی سرچ کردیم این ور اون ور، گفتیم خب توی همچین شهری با این همین شعارهای خوب و قشنگ و زیبنده که میدن حتما خیلی مراکزی هست. نگاه کردیم 7 مرکز وجود داره که در مورد تحقیقات سالمندی میکنن. خب این 7 مرکز جستجو کردیم چی کار دارن میکنن. بعضیشون حتی سایتشون فعال نیست، مثل شرکتی صندوق پستی، فقط صندوق پستی، چیزی نیست. یعنی کاری برای سالمندان نمیشه. شما زنگ بزنید وزارت بهداشت، اتفاقا کسی که در رأس این مسئله است که از دانشجوی سابق خود ما بوده، اگه به شما هیچ اطلاعاتی بده، هیچ. من چند تا از این نمونه ها براتون میگم. یه سالمندی تو خانواده ما بود، البته خانواده سببی
این آقا هی داشت پیر میشد. البته تعجبه، پاسور خوب بازی میکرد ولی هیچی دیگه یادش نبود. بعد یه نقاش ساختمانی داشتن محمد آقا، اینو کسی نشه این آقا رو نگه داره، هم آلزایمر داشت و هم از کنم که تعادلش نداشت. این محمد آقا اومد خونه رنگ کنه، بعد گفتن که محمد آقا یه 2 روز بمون. بعد محمد آقا شد نگهدارنده این آقا، نقاشیش ول کرد، 5-6 سال نگرش داشت. شما فکر کنید تو این مملکت ما کسی که دور دیده برای نگهداری سالمندان باشه نداریم. ما یه دوری هم خواستیم تو دانشگاه آزاد بذاریم، مواجه با یک مشکلاتی شد که بابا اصلا یه همچین قشی ما برای مهد کودک الان چیز داریم، دوره میذارن روانشناسای مهد کودک دارن، ولی برای سالمندان نداریم. سالمندان تا یه زمانی در داخل خانواده ها بودن، حالا چه به عنوانی که بچه‌ها رو نگه می‌داشتن، یه حرمتی داشتن، یا اقلا میشون نیازی بود. الان دیگه کسی نیست، بچه‌ها رو میذارن مهد کودک، آقا در 2 شیفت کار میکنه، خانمم در 1 شیفت. اصلا دیگه اون خانم نشسته اونجا حوصله‌اش سر میره، اون خانم سالمند یا آقای سالمند. اگه قرار بشه اینا بزن تو خانه سالمندان که یک دفعه داره رشد میکنه، داره بورس میشه که همچین کاری بکنن. خب نمونهش رو در خدمت یکی دیگه از همکارمون رفتیم، یه خانه سالمندان که ماهی 7 میلیون تومان از یه نفر میگیرن خصوصی، بعد شب میبندنش به تخت خواب یا با یه کمربند میبندنش به شوفاژ که حرکت نکنه. این زندگیه. همچنین که دوستمون فرمودن ما باید دعا کنیم شما رو یا نفرین کنیم که پیر شید. خب هیچ زیرساختی وجود نداره، مرتبا هم داره برای این تعداد افزوده میشه، تمام مشکلات جسمانی داره پشت سر هم اضافه میشه. خب کارش هم نمیشه کرد، این مشکلات با خودش میاد، برای هر گروه سالمندی میاد. مشکلات رفتاری پیش میاد، از دست دادن همسر یکیشه، از دست دادن اون دوره‌ای که اینا با هم داشتن اون دیگه نمیتونن برن، اون دوستایی که داشتن، دوستای یواش یواش دارن فوت میکنن میمیرن. یه دعایی هم همه با هم دیگه میکنن، میگن انشالله غم آخرتون باشه، یا نفر بعدی آدم خودش باید باشه که غم آخرش باشه. چطور غم آخرش باشه؟ همینطور میاد دیگه. خب اگه آدم غم آخرش نباشه اون وقتی که دیگه هی باید شاهد این اتفاقات باشه، کاری هم نمیتونه بکنه، هی تنها میشه، منزوی میشه، افسرده میشه. چون افسرده میشه، به خصوص در کشور ما شما خواهید دید بعداً مسئله آلزایمر بسیار گریبانگیر خواهد شد. این رادیو تلویزیون کفایت نمیکنه، طرف خودش باید فعال فکر کنه، فعال حرف بزنه، محیط داشته باشه، با اون محیط در چالش باشه. اصلا ما یاد ندادیم که بعد از بازنشستگی میشه کار کرد. حالا این بدون شوخی به شما میگم، من الان هر روز زندگیم و ساعت کارم از ساعت 5:30 شروع میشه، 5:30، بعضی وقتا 5:15 تا ساعت حدودا 9:30 شب. من خودم یاد گرفتم و من هر وقت بمیرم جوان مرگ شدم، من هرگز پیر نخواهم شد. البته دست نزنید، هنوز تموم نشده عرض من. خب ببینید، ولی به کسای دیگه یاد ندادن، برنامه براش وجود نداره. روز که بازنشسته میشه از اون بازنشسته بپرسین، واقعا بزرگترین مصیبت زندگیشه اون روز که از فردا نباید بیاد سر کار. من از روزی که بازنشسته شدم اینو روز ساعتهای کارم دارم بهتون بگم، کارم 3 برابر شده، نمیگم 100 برابر شده. مقالاتم نگاه کردم، مقالاتم بیشتر شده تا دوران که تو دانشگاه بودم. الان مقالاتم بیشتر شده. بعد یه چیزایی به نام هابی‌ها، ما مثلا هابی رو بلد نیستیم به کسی یاد بدیم. در همون دوران یاد بدیم این چه هابیایی باید داشته باشه که وقتی پیر میشه، سالمند میشه، از اون هابیاش استفاده بکنه، تولید بکنه. اصلا ما یاد ندادیم وقتی کسی که بازنشسته شد هنوز فرصت داره به عنوان یه آدم با تجربیات خوش به کار بندازه، کار کنه. حتما نباید کار بدنی فیزیکی باشه، کار بکنه، بنویسه، ترجمه کنه،
ارتباطات داشته باشه. هیچی یاد ندادیم. وقتی بازنشسته شد، اونا که هم یه جای کار میکنن، پوسترگراف یه جایی چیزی حرفا، اونا زود از بین میرن. خب میبینید آقایون روحانیون چه عمری میکنن؟ بگه هر روز میرن برایشون صحبت میکنن، روزی 2 ساعت وعظ و خطابه میکنن. نمونه های خوبی داریم که بالای 100 سالن. خب واقعا باید دید که این حضرات چه کار میکنن. اون لایف استایلی که دوستمون فرمودن، لایف استایلشون چیه؟ مثلا یکیشونه که تلویزیون نگاه نمیکنن، یکی دیگه‌شون که موبایل ندارن. البته بنده خودم نه تلویزیون دارم تو خونه نه موبایل دارم. اینم 2 تا از مسئله راز زندگی است. خب ما برای این تمام اتفاقاتی که برای سالمندای ما داره میفته، به عبارتی که برای خود ما، شماهایی که اینجا نشستید، خانم‌ها حدود 20 سال همشون، آقایونم 30-40 سال، اینا هرگز فکر نمی‌کنن که روزی خودشون همین سالمندان خواهم بود و هیچ فکری براشون نشده. فکر میکنن سالمندی فقط یکم آدم پول یه گوشه بذاره کافی است. نه، کافی نیست. خیلی پول دارن ولی ارتباط ندارن، زندگیشون خالیه. فرمودن لایف استایل چیه؟ خب این لایف استایل شامل کلی از این، شما در مورد کودکان خیلی توضیح دادین، ولی ما هر بچه‌ای تو خیابون آدم ببینه بخاطر یک حالت ملاطفتی باش پیدا میکنه، محبتی پیدا میکنه. شما هرگز این ملاطفت رو به اشخاص سالمند پیدا کردید؟ یا جامعه ما همچین احساسی داره؟ شما ببینید تو، من که سوار این وسایل چیز نمیشم، مثلا اتوبوس و چیز اینا، ولی اگر اونا که سوار میشن یا مترو، دیدین خانمای جوان، آقایون جوان نشستن، اشخاص پیر و فرتوت خودش یه جوری گرفته نگه داشته. کسی بلند نمیشه به اینجا بده. اصلا حس نمیکنه هنوز چیه. ما زیر ساختار نداریم. نه از نظر پزشکی فکر کردیم برای این مسئله، نه از نظر اجتماعی فکر کردیم. الان هستن سالمندایی که با یک حقوق بسیار ناچیزی که شما تصورتون نمیشه. من چون یه مقدار به این مسائل پرداختم بیشتر میدونم چطور هست. من نمونه این مسائل سالمندی رو در آلمان زمانی که تحصیل میکردم، دیگه داشتم میامدم به ایران سال 1350، اونجا چند تا خانه سالمندان من میرفتم و اونها رو همجور افتخاری، سالمندان به عنوان پزشک میرفتم اونجا سر میزنم. جاهای دولتی به طریقی که اصلا تصورش بر ما ممکن نیست که یه همچین جاهایی دولت فکر کرده باشه برای این قشر. ما اینقدر که کودک داریم، همینقدر هم سالمند داریم. الان داره سالمنده بیشتر از کودکان میشه، دارن جایزه میدن بچه بیارن. از جایزه‌اش دروغیه. کدوم جایزه؟ کدوم تأمینه؟ شیرخورش که نمیشه داد. خب حالا این قشر بزرگ چه پیش بینی براش کردن؟ هیچ. ما در یه فضایی هستیم که مگر این عرایض بنده که نرسیدن به ارقام اعدادی هم چیزی به شما بگم، ولی کافی است همینقدر این تلنگری باشه و شما یکم به هوش باشید که چه اتفاقی داره میفته. خودتون حالا اونایی که میتونن، اونایی که دنبالش هستن، یه ارتباطی دارن، کاری دارن، نویسندن، خبرنگارن، دانشجوی یه رشته هستن، شما سعی کنید به جریان بندازید که این زیرساخت‌ها و این مسائل کی میخواد شروع بشه. و به خصوص مسائل اجتماعیش، اون چیزی که اینا رو منزوی میکنه. الان پارک هایی که هستن، این از صبح مثلا ساعت 10 اینطوری آقایون سالمندان نشستن اونجا با هم دیگه حرف میزنن، یواشاش حرف هم دیگه ندارن با هم بزنن. چی حرف بزنن؟ همینجا نشستن اینجوری، بعضا میارن میزننشون اونجا، خالی میکنن اونجا، بعد عصر میان جمعشون میکنن میرن. این شد زندگی سالمندی. و ما واقعا یه نیروی کار و نیروی تدبیری رو داریم از دست میدیم. تمام تجربه هایی که جمع کرده هیچ، دور ریخته میشه. به هر صورت من امیدوارم که یک نکات کوچکی رو خدمت شما گفته باشم، یه بیداری حاصل شده باشه در این مورد، یه آگاهی حاصل شده باشه. خود شما میدونید چه کار بکنید. الان خانم دکتر میفهمیدن که من نرسیدم اون حرفای مهمم و آخر سر اون چندین تا توصیه رو بگم. گفتم میگفتیدم فرق نمیکرد.
اینا که اینجا نشستن کاری نمیتونن بکنن. اونا که میتونن کاری بکنن اینجا ننشستن. من دیگه عرض ندم، ان شاءالله همتون پیر شید.